پیشرفت این نیست که خارجی‌ها بیان پول یک کشوری رو ببرن براشون برج درست کنن. اینا پیشرفت نیست. بعضی نگاه میکنن به بعضی از این کشورهای دور و بر ما، کشورهایی که ثروتشون نفت است، ببینن بله اونجا فرودگاه فلان جور داره یا برج فلان جور. نه، این پیشرفت نیست. اینی که خارجی‌ها بیان پول یک کشوری رو بگیرن، مردم اون کشور رو تحقیر کنن، براشون برج بسازن، این پیشرفت نیست. این عقب رفت است، این خسارت است. امروز بلندترین برج منطقه در بی‌عرضه ترین کشور منطقه است. این که پیشرفت نشد. پیشرفت این است که یک کشور، یک ملت با توان خود، با اراده خود، با تصمیم خود، با دانش خود، با ظرفیت خود، خودش رو به صفوف مقدم برسونه. این پیشرفت و این در کشور ما به حمدالله اتفاق افتاده است.